بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستای عزیز، خوش آمدین دوباره به چینل یوتیوب Aimals IT LAB. موضوع امروز ما Hide Drives on Windows. چطور میتونیم ما درایوها را هاید بکنیم در ویندوز 7، ویندوز 8، ویندوز 10 و یا هم ویندوز 11. در این قسمت ببینین ما درایو دی را میخوایم که هاید بکنم. چرا ما میخوایم که این تکنیک انجام بدیم امروز؟ به خاطر که بسیاری از دوستها در صورتی که بیت لاکر هم استفاده میکنن اما باز هم فکر میکنن که درایوشون سکیور نیست، یعنی امن نیست. اگر میخواین که همین درایوشون معلومات دیتاهای بسیار مهمشون در همین درایو است و میخواین که همین درایو خود هاید بکنن کسی نتونه که ببینه، امروز همین تکنیک ما چی میکنیم؟ کار میکنیم. از دو طریقه ما میتونیم این کار بکنیم. طریقه اول که هسته GUI هسته Graphical User Interface، یعنی گرافیکی میخوایم که ما درایو چطور هاید بکنیم. طریقه دوم که هسته توسط کاماند لاین یا CLI که توسط صفحه CMD میتونیم یا درایو چی بکنیم؟ هاید بکنیم. اول طریقه GUI ش کار میکنیم. شما در قسمت دیسپیسی تون میان رایت کلیک میکنین، میان در کجا؟ در قسمت منیج. در قسمت منیج که آمدین شما بالای چی کلیک میکنین؟ بالای دیسک منیجمنت کلیک میکنین. در صورت که بالای دیسک منیجمنت کلیک کردین همون درایو هایی که در کامپیوتر شما هست در این قسمت هست. ببینین من دو درایو دارم، یکی درایو دی دارم، دوم درایو سی دارم. ما میخوایم که درایو دی را چی بکنم؟ هاید بکنم. در این قسمت که ما آمدیم ببینین درایو دی ما در این قسمت هست. ما میخوایم که میره هاید بکنم. بالای همین درایو رایت کلیک کرده من در کجا؟ در قسمت change drive letters and paths بالاش کلیک میکنین و ایره هم ریموو میگین. در صورت که ریموو گفتین ایره هم یس میگین. حالا که شما ایره یس گفتین ایره هم کلوز میکنین، ریفرش میگین، میرن دیسپیسی تون باز میکنین. در صورت که باز کردین ببینین که درایو دی ما هاید شد. چطور میتونم دوباره پس بیاره میشه؟ پس دوباره بالای دیسپیسی کلیک کرده در منیجمنت، در منیج که آمدین دیسک منیجمنت در این قسمت آمده رایت کلیک میکنین و بالای change drive letters and paths اد میگین و چی باشه نام درایوتون؟ میگیم که دی باشه. درست است؟ اوکی. و ایره هم کلوز میکنین، رایت کلیک، ریفرش، دیسپیسی رو باز میکنین، درایو دی رو دوباره ما آوردیم. طریقه دوم که هسته کاماند لاین هسته، یعنی CLI. اول این کاری که میکنیم open cmd run administrator. در قسمت سرچ من شما نوشته میکنین cmd که نوشته کن در اینجا رایت کلیک میکنین، بالای چی کلیک میکنین؟ run as administrator و ایره هم یس میگین. در صورتی که شما ایره یس گفتین شامل چی شدیم؟ سیستم ما شدیم. حالا میخوایم که داخل امان یوزر خود شویم. داخل یوزرتون میخواین که شوین چی کلیک نوشته میکنین؟ دیسک پارت نوشته میکنیم که دیسک پارت و انتر میکنین. در صورت که انتر کردین ما داخل کامپیوتر چی شدم؟ کامپیوتر صوفی زاده شدم. و بعدا چی میخواین؟ لیست والیوم، اون والیوم هایتون برای شما بیاره، یعنی همون درایو هایتون برای شما بیاره. نوشته میکنین که لیست والیوم و انتر میکنیم. در صورت که انتر کردین ببینین والیوم 0F است، یعنی DVD روم است. والیوم 1 که سیستم ریس انترفیس است. والیوم 2 که است درایو سیم است. والیوم 3 که است چی است؟ درایو دی است. در این قسمت حالا ما میخوایم چی کار بکنم؟ درایو دی را میخوایم پنهان بکنم. درایو دی را شما چی کار میکنین؟ سلیکت والیوم. شما وقتی که سلیکت والیوم میکنین انتخاب نکنین که لیتر دی سی یا اف. چی رو انتخاب میکنم؟ اینجا 1 2 3 انتخاب میکنم. نوشته میکنین که چی؟ سلیکت بعدن هم والیوم. درایو دی چی هسته؟ والیومش 3 هسته، 3 نوشته میکنین. در صورت که 3 نوشته کردین انتر میکنین. والیوم 3 is the selected volume. میگه چی شد؟ انتخاب شد. حالا چی میکنین؟ remove later نوشته میکنین که چی؟ remove later دی و انتر میکنین. در صورت که انتر کردین و حالا هم چی میگم؟ exit میشم و باز هم نوشته میکنم که exit و در دیسپیسی خود آمده. در صورت که در دیسپیسی آمدیم درایو دی هاید شد. حالا دوباره تو میتونیم پس رو بیاریم. این مرحله رو پیش میرین. باز هم چیکار میکنین؟ در این قسمت open cmd run administrator cmd و اینجا رایت کلیک میکنین. در صورت که رایت کلیک کردین run as administrator یس میگین. در صورتی که شما یس گفتین این مرحله رو پیش میبرین. باز هم نوشته میکنین که دیسک پارت انتر میکنین. داخل کامپیوتر شدیم صوفی زاده
باز هم میگن که بر شما چی کنه؟ والیوم لیست بکنه. لیست والیوم انتر میکنین. ببینین والیوم 3 لیتر دی هاید است. برای شما فعلا نیست. میگن که لیست والیوم گفتین select والیوم. select والیوم چی بود؟ شماره 3. شماره 3 و انتر میکنین. برای ما میگه که والیوم 3 is a selected volume. بعد از او با جای remove assign نوشته میکنین. نوشته میکنین که assign later چی نام برش میخواین بتن؟ D و انتر میکنین. در صورت که انتر کردین ببینین disk port successfully assigned the drive letter or mount point. exit میگم. باز هم exit میگم و رایت کلیک کرده رفرش دیسپیسی را باز میکنیم. درایو دی دوباره با ما در این قسمت ظاهر شد. اگر ویدیو مورد پسند شما قرار گرفت پس ویدیو را لایک کرده و چینل یوتیوب ایمالز IT لاب را سابسکرایب بکنید و زنگوله را فشار دهید تا آن تایم ویدیوها به دسترس شما قرار بگیرد.